در عصری زندگی می‌کنیم که اطلاعات مشتریان، استراتژی‌های تجاری، سوابق مالی و حتی داده‌های محرمانه‌ای که دیگر نیازی به آنها نداریم، ارزشمندترین دارایی ما هستند. باور غلط اینه که فکر کنیم پاک کردن یه هارد کافیه، اما واقعیت اینه که داده‌هایی که حذف می‌کنیم همیشه قابل بازیابی هستند. هکرها میتونن از هاردهایی که به ظاهر خالی شدن اطلاعات حیاتی استخراج کنن. به همین دلیله که ما ریسک نمی‌کنیم. این یک اقدام پیشگیرانه نیست، بلکه تعهد به مشتریان و شرکای ماست که نشون دهنده اینه که امنیت اونها اولویت ماست. اطلاعات مربوط به استراتژی‌های تجاری، تحقیق و توسعه یا طرح‌های جدید محصول میتونن برای رقبا ارزشمند باشن. خرد کردن هاردها از افشای این اطلاعات جلوگیری میکنه. به یاد داشته باشید در دنیای امروز تنها چیزی که ارزش بیشتری از داشتن داده ها داره اطمینان از نابودی امن اونهاست.